عجب هوایی شد. از این روزاییه که آدم دلش میخواد بره بیرون بگرده، حسابی برف بازی کنه، خیلی حال میده. ولی راستشو بخواین من همیشه میترسم که سرما بخورم، سیستم ایمنیم ضعیف باشه. یه سرماخوردگی کوچولو یه دفعه میبینی آدمو چند روز میندازه. من فکر میکنم که میتونیم غذاهایی بخوریم که سیستم ایمنیمون رو قوی کنه. امروز براتون 3 غذای خیلی خوشمزه و در عین حال مقوی و مغذی انتخاب کردم که هر کدومش به یه نحوی کمک میکنه که تو اینجور هواها بتونیم حسابی عشق و حال کنیم. اولیش آش شلغمه. شلغم از اون غذاهاییه که از قدیم برای سرماخوردگی توصیه میشد. قبلا خیلی جدی میگرفتنش و توی خیلی از غذاها استفاده میکردن ازش. این غذا برای سرماخوردگی و سرفه و گلو درد و اینا فوق‌العاده است و سیستم ایمنی رو هم همونطور که میدونین تقویت میکنه. منتها اگر که تیروئید دارین حواستون باشه که شلغم رو بیشتر بپزین و مقدار کمتری مصرف کنین. مثل همیشه ارزش غذایی و کالری این غذا توی کپشن هست، میتونین بریم مطالعه کنین، بریم ببینیم. غذای بعدیمون همین آش سبزی شیرازی خودمونه که هممون میشناسیم و دوستش داریم. این آش خیلی مقویه، همونیه که از درون حسابی گرممون میکنه به خاطر یه تندی ملایمی که داره. البته بعضیا بیشتر دوست دارن، بعضیا کمتر. از درون گرممون میکنه، حسابی بهمون قوت میده. برای کسایی که انرژیشون رو از دست دادن، ضعف دارن، خیلی عالیه. ترکیب حبوبات و گوشت و سبزیجات ترکیبیه که این غذا رو تبدیل به یه وعده کامل غذایی میکنه. حبوباتش مثل نخود و عدس پر از پروتئین و فیبر گیاهی هستن که قند خونمون رو ثابت نگه میدارن. سبزیجاتی مثل ترخون و شیوید کمک میکنن که هضم غذا بهتر بشه و در واقع یه مقدار نفخ اون حبوبات رو میگیرن. و گوشتش هم در واقع همون چیزیه که اون قوت و مایه رو به غذا میده. فقط حواستون باشه کسایی که IBS دارن یا مشکلات ریفلکس قوی دارن یا معده درد دارین یا هرچی، حواستون باشه که این غذا غذای نسبتا سنگینیه
و یا خیلی کمتر مصرف کنین یا اینکه برین سراغ پیشنهاد بعدیمون. قبل از اینکه بریم سراغ پیشنهاد بعدیمون، اگه تا اینجا ویدیومون رو دوست داشتین حتما لایک و کامنت یادتون نره. حتما کانالمون رو سابسکرایب کنین که از ویدیوهای بعدیمون هم مطلع بشین. ما یک عالم رسیپی داریم که میتونیم بهتون نشون بدیم و اینکه بریم ببینیم آش سبزی چه شکلیه. غذای سوممون سوپ شیوید گرمه که یه غذای سبک و خیلی خوشمزه است. در عین حال که بدنمون رو گرم میکنه خیلی هوشمندانه است برای کسایی که مشکلات گوارشی دارن. کسایی که دیابت دارن یا روده تحریک پذیر دارن، نفخ زیادی میکنن یا حتی مشکلات هورمونی دارن، این غذا ایده بسیار خوبیه و بهترین انتخابه. بلغور جو سرعت هضم رو کم میکنه و از این طریق به گوارش کمک میکنه. ماست کمچرب باکتریای روده رو تقویت میکنه و شیویدم که تکلیفش مشخصه، هم آرامش بخشه، هم نفخ رو میگیره و حتی به خوابتون هم کمک میکنه. مثل همیشه ارزش غذایی و کالری و تمام اطلاعات مربوط به این رسیپی رو میتونید تو کپشن ببینین و بریم خود رسیپی رو با هم دیگه ببینیم.
خب غذاها رو با هم دیدیم. اگر که ویدیومون رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره. نظرتون رو خیلی خوشحال میشم برای من بنویسین و اگه فکر میکنین این ویدیو برای کسی مناسبه و به دردش میخوره خوشحال میشم که براشون بفرستین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.